بروم خدا و با سلام و خوش آمد خدمت عزیزان حاضر خانم ها آقایان و اینکه هنوز من از اون احساس خیلی مطلوبی که در لحظه ورود این فضای بسیار آرامش بخش و زیبا به من دست داد هنوز خارج نشدم و از تأثیر این معماری و این فضایی هستم که آرامش بخش هست و نشون دهنده شیوهی که در معماری در گذشته ایام در شهرها و روستاهای ما به تناسب جریان داشت و به اندازه بضاعت خودشون فضا جوری بود که احساس آرامش میکرد کسی که ساکن آن محل. به هر حال این رومان یکی از نمونه‌های معماری دوره قاجار سرمایه‌ای است و حسن طبیعی زیباسازی شهرسازی رو باید تبریک بگیم همینجا. بنده احساس وظیفه میکنم که نسبت به جاوید توقالی باد که در مسائل هنری و فرهنگی کوشش جانانه ای داشتن در این مدت در همه زمین ها فضای فرهنگی رو توجه داشتن و افزایش قابل ملاحظه پیدا کردن. امیدواریم که بیش از پیش توفیق داشته باشن در این خدمت به فرهنگی و ورزشگاه. بنده اجازه میخوام ابتدا اشاره کنم به این نکته که در مورد جلسه امروز و موضوع صحبت اطلاع نداشتم. همینقدر دوستان عزیزم اطلاع دادن چند روز پیش که اینجا برنامه است و من تصورم این بود ابتدا که راجع به موزه ملک باید از ارادتی بکنم نسبت این مردی که بسیار بسیار تاثیرگذار بوده در شناساندن و جمع آوری آثار فاخر تازه اول هنری ایران حالا در خوشنویسی و سایر زمینهای هنری و به همین جهت اجازه میخوام ابتدای از ارادت و احترام نسبت به این شخصیت محترم و بزرگ تقدیم بکنم. توفیقی شد برای بنده که در چند سال پیش آقای مهدی‌زاده همکار عزیزمون در موزه ملک تشریف داشتن، چند بار اونجا فرصت دیدن اون آثار نفیس رو پیدا کردیم. ایام اخیر هم که جامعه حسینی پژوهشگر جوان با ارزش ما مسئولیت دارن در اونجا و خودش مقدمه شد، بهانه شد که ما بتونیم از آثار بسیار بسیار ارزشمند که در اونجا جمع آوری شده دیدن بکنیم. من با توجه به تجربه مختصر خودم در حدود 50 سال برخورد کردم به این که شناخت و بصیرتی که لازمه جمع آوری یا عنایت به آثار طراز اول و اصیل هست اغلب مواجه شده با اشتباهاتی و با اینکه قطعات تقلبی کلاسیک های یعنی ماتیس، پیکاسو، پراگ، لژر، مارسل، کاندینسکی، رومونزیان، اینا کلاسیک ها هست و مدرن اونقدر متعلق به گذشته است که کسی ادهی به خودشون اجازه میدن که اونها کلاسیک ها معرفی بکنم. ولی امروز توی کشور ما به خصوص به خاطر آموزش اکادمی که نسبتاً عقبی که ما داریم که از تحولات متأخر هنری باز مونده، هنوز اون هنر مدرن، هنر پیشرو، هنر مطرح و هنر معاصر معرفی میشه. مدرنیسم علی‌القاعده جنبشی بود که در دهه 1870 یا 1860 با کارهای هنرمندانی چون دگا، رنوار، مونه
یا سرآمده همه اینها مانه، ادوار مانه آغاز شد. جنبشی که در زمان خودش بیشتر یک حرکت تخدیری، بیمایه، خواهش و سرسری قلم داشت می شود. کارهای اونها کارهای از سر ساده برخورد کردن، قلابی برخورد کردن، سرسری برخورد کردن با نقاشی تفسیر می شود. خیلی ها کارهای مانه و به خصوص ادوار مانه رو کارهای نه چندان با ارزش، نه چندان با دقت و نه چندان عمیق ارزیابی می کردن و به خاطر همینم در مراکز مهم هنری فرانسه، پاریس که اون موقع معروف به سالن ها راه نمی دادنشون. اونا معتقد بودن که درس های بزرگ نقاشی که از رنسانس به بعد کشف شده توسط اینها عملا نادیده گرفته میشه. اینها نقاشی رو خیلی ساده، سرسری و بیمایه کردن، نقاشی رو از تکنیک انداختن، تمام نیروی فنی آرتیست رو ازش گرفتن و یک کار هیجانی خیلی سطحی به وجود میارن و بنابراین ارزش این که در کنار که یه وقتی در حدود 12 سال پیش من در سوئد در خدمت هنرمند استاد ارزشمند نقاشی جناب زرین قلم بودم. ایشون تعریف میکردن که من هفته پیش در لندن شاهد یک نمایشگاهی بودم و دعوت شده بودم رفتیم در یک پارکی برای تماشای نمایشگاه و دوربین خودمون رو نگاه میکردیم ببینیم که کجاست نمایشگاه، جایی رو مشاهده نمیکردیم و دنبال یه راهنما میگشتیم که ما رو هدایت بکنه به محل نمایشگاهی که دعوت شده بودیم. بالاخره یک پیدا شد و اشاره کرد به حاشیه مثلا یک قسمتی که چمنکاری و فضای اون مثلا پارک بود و گفت نمایشگاه اینه. نمایشگاه هم عبارت بود از یک کامیون سنگ رودخانه. چون یه آدم بسیار محترم موجهی این خبر رو به من گفتن، طبیعتا من کاملا میدونم که این خبر دقیق و درسته. خلاصه کامیون آمده و این سنگای رودخانه در اندازه های مختلف خالی کرده توی اون قوسی که لوان مثلا نما یا جوی آب در اونجا قرار داشته و این سنگا هر جوری که رو هم قرار گرفت یعنی اون نمایشگاه، یعنی یه اثر هنری. چرا که باید حتما اثر هنری یه چیزی باشه غیر از اون چیزی که قبلا بوده، یعنی تازگی و نوخواهی ذهن یک عده‌ای رو در دوران ما به خصوص اواخر قرن 20 و 21 اونچنان به خودش معطوف کرده که اگر چیزی شامل بقیه امتیازاتی که راجع به مسئله هنر گفته شده داشته باشه قابل توجه نیست و فقط باید نو باشه و جدید بودن نکته مورد توجه و نظر هست. از این طرف روایتی رو از استاد هنرمون جامعه بریانی خدمتون عرض میکنم که نزدیک بشیم به موضوع و مقصودی که میخوام خدمتون عرض بکنم. ایشون یک زمانی در حدود سال 1945 شاید برای تکمیل دوره تحصیلات هنریشون رفته بودن پاریس و در مدتی که اونجا بودن تشکر آوردن ما در دانش فرهنگ هنر سابق همکار بودیم و به عنوان سوغاتی برای ما مطلبی رو گفتن که خیلی تازگی داشت و خودمون اصلا تصور نمی کردیم که چنین جایگاهی داشته باشیم و در بین نخبگان هنرشناس غربی. خاطره ایشون اینجور بود که به مناسبت شخصیت محبوب محترمی که دارن با اون پروفسور استاد دانشگاه مربوطه‌شون دوستی و نزدیکی پیدا کرده بودن، بنابراین احتمال خانوادگی پیدا میکنن و یک روزی آقای بریانی رو آقای پروفسور استاد دانشگاه دعوت میکنن به منزلشون. ایشون میگن من وقتی وارد شدم آقایا ساختمان خیلی محققی بود، کوچیکی بود، آپارتمانی بود و من کنجکاوانه در دیوار نگاه میکردم که ببینم اون نقاشی های درخشان غربی و به خصوص
هنرمندان بزرگ فرانسه کجاست و هیچ کدوم نمونه ای رو ندیدم. فکر کردم در یه اتاق بزرگ مجلل دیگری. وقتی که حیرت منو دید گفت نه همینجاست. مثلا همه فضای من همین مثلا اتاق محدود مختصره و روی تاقچه ایشون یه قلمدونی بود، یه قطعه خط بود، یه مینیاتور بود، یه تیکه پارچه زری بود، اینجور چیزای سنتی ما. سوالی که برای ایشون پیش اومده بود که آقای پروفسور شما که مرکز هنر جهان هستید چگونه است که این آثار مربوط به ایران رو فقط گذاشتیم به عنوان یک نمونه‌ای که هر روز بتونید این رو ببینید؟ گفت والا برای من که عمیقاً به مسئله هنر وقوف دارم اینجور این آثاری که ملاحظه میکنید سکرش هیچ وقت تمام نمیشه، ولی نمونه های دیگری که ما داریم و خیلی هم ممکنه ارزشمند باشه نمیتونه در طول یک مدت دوام داشته باشه داده باش. حالا شما این دو تا نگاه و نظر کنار هم چجوری میخواین جمع کنیم که این سنت و مدر تبدیل شده به یک جور کشمکشی که اصلا شاید که به نفع عرصه هنر و فرهنگ نباشه؟ البته دلایلش میشه توجه کرد که نبود فضای نقد و نظر و گفتگویی است که بتونه راهگشا باشه و این راهگشایی اول با شناخت ممکنه. این شناخت رو آیا ما داریم به عنوان نسل امروز ایران حتی نسبت به آثار برجسته و گرانقدر هنر خودمون در همه زمینه‌های هنری؟ منظورم تنها مسئله خط و خوشنویسی نیست. من یه آماری رو یادداشت کردم، اجازه بفرمید. خیلی خوش آمد، بفرمید. اجازه بفرمید که اگر همراهم آورده باشم خدمتتون بخونم که در یک نامه بهارستانی که اخیراً یکی از دوستان پژوهشگاه جوان ما اینجا تشریف دارن و فوق العاده مؤثر هستن و همینجا من بگم که جوانهای نسل امروز ما واقعا جایگاه شایسته تونستن به دست بیارن و لیاقت و شایستگی خودشون در همه عرصه ها دارن نشون میدن و جای خوشحالی و امیدواری برای ماست. بله، در این نامه بهارستان این ماهش که به من دادن یک گزارشی بود از دستنویسی های فارسی فهرست نشده کتابخانه دانشگاه پرینستون در نیوجرسی امریکا که نوشته بود که 313 تا اثر قبلی که ما گزارش کرده بودیم 744 تا جدیداً پیدا کردیم فهرست نشده که 94 تاش به قطع بزرگه و این 744 تا به قطع کتابخونه ای و مثلا به قطع مرتب این چیزا، جمعاً 1057 نسخه. در دعا، تذکره، نجوم، هیئت، احکام، شعر، اخبار، حدیث، حکایات، قرآن، نهج البلاغه، فتنامه، طب، عرفان، مناظره، توبه‌نامه، معما، نظامی، هنر، اینا همون مقوله فرهنگی، همون چیزیست که تجربه تاریخی ما و کسانی که در زمینهای مختلف زحمت کشیدن و صاحب یک جایگاه بودن، بصیرتی بودن، آگاهی بودن، اینا رو سعی کردن. آیا ما این امکان رو داشتیم که 1057 نسخه بریم مطالعه بکنیم؟ منظورم به اون شناخته ها که ما میخواییم راجع به چه چیزی صحبت بکنیم بدون شناخت کافی. شاید 5 سال پیش بود من از زبان مدیر کتابخانه ملی پاریس شنیدم که اتفاقا به زبان فارسی هم مصاحبهشون بود، ایشون میگفتن 48,000 تا کتاب دستنویس هنری تراز اول خطی ایران رو ما داریم در موزه خودمون در کتابخونه ملی پاریس. کدوم از ما تونستیم 10 تا از این کتاب ها رو بزنیم؟ مشکلات متعددی بیرون میتونیم بگیم چرا ولی نهایت این که ندیدیم. حالا در مورد اون زمانهای قبل از تاریخ و پیدایش خط و اینکه ما ریشه های تمدن و فرهنگ خودمون رو بشناسیم، اخیراً باز چند پارسال بود که
من در یک گفتگوی کارشناسانه شنیدم که در هند به اندازه این نمونه ها و اون دستمزدها و اون اسناد به صورت انبار انبار وجود داره که دیده نشده اصلا، که بیاد در بانک اطلاعات ما به عنوان کسانی که در این سرزمین میخواییم نسبت به این فرهنگ، نسبت به این هنر قضاوتی بکنی و یا علاقه ای داشته باشی. میخواه علاقه و ارادت که بدون شناخت میسر نیست. ما این وسعت اقیانوس مانندی که در زمینه فرهنگ و تجربه های تاریخی خودمون داریم، حالا به خصوص در زمینه هنر که مورد اشاره ماست، چگونه میتونیم قضاوت کنیم و قضاوت ما چه اندازه ارزش داریم؟ طبیعتاً به اندازه ای که بضاعت ما اقتضا میکنه و همونم عزیز و محترمه، نه اینکه اشکالی داشته باشید. اما در این مورد هم ما به خصوص در اون قسمتی که هنرمندان ما به صورت سلوک هنری مشغول هستن، خیلی کمتر فرصت دارن که مطالعه کنن و به عنوان یک پژوهشگر بتونن نظر و نگاه کارشناسانه و موشکافانه ای داشته باشن. همه عمرشون رو باید در این مسیر قدم بردارن، حالا یا یک قدم یا ده قدم یا صد قدم. بنابراین جایگاه اینجور بررسی های همه جانبه واقعا خالیه، که شاید اگر این قدم برداشته بشه موقعیت ما و منزلگاهی که قرار میگیریم در اونجا از لحاظ خودمون اول و بعد دیگر کسانی که در دنیا اهمیت میبخشن به اینجور ارزش هایی که در یک کشور یا در یک فرهنگ وجود داره. در حال اون چیزی که ما به دلیل ایرادهای مختلف از دست دادیم به عنوان نمونه بعد نیست اشاره بکنم که از این بابت هم ما دچار یه مقدار بدشانسی تاریخی بودیم، از مغول بگیریم تا قبل از مغول و بعد از مغول، و چه مقدار آثار ما از بین رفته بارد شده که دیگه اینجا گفتنش نیست. منظورم به اون شناخته که من حدود 20 سالی هم در استانبول ترکیه به عنوان داور خوشنویسان مسابقات خوشنویسی جهان اسلام حضور داشتم. اونجا مشاهده کردم که زیباترین و عالیترین آثار میرعلی اونجاست و ما در ایران یک دونه شنویم. اگر که یه وقتی مجله هنرمردم اگر خاطر استادان محترم باشه که با زحمت مدیریت دکتر خداوندلو و جواد بریدانی انجام میشد، مثلا یه خطی پشت جلد هنرمردم بود، خط متوسط میرعلی عراقی بود، خط تراز اولش در استانبول، و الحق که میتونیم بگیم اگر میرعلی نبود میرماد نمیتونست میرماد بشه با دیدن اون آثار که در اون حد اعلای زیبایی و پختگی و لطافت و دلکشی و دلربایی که هیچ وقت جاذبش تمام نمیشه، و شخصیت هنرمند و اون حس عالی او منتقل شده به کلمات و اون جنبه همیشه جذاب در اون شکل قابلیت داره که منعکس بشه به صفحه بوم یا کاغذ، و اثر ماندگار باید یک چنین شرایطی داشته باشه که ما به عنوان یک میراث ارزشمند نه تنها هیچ وقت از دیدنش سیر نمیشیم، بلکه لازم هست که به عنوان سرمشق، الگو، الهام بخش همیشه مد نظر ما باشه. به یاد این بیت شیخ عجب همشهری شما افتادم، چی بود؟ مرا دو گوش دو چشم به راه و دو گوش بر پیغام، تو فارغی و به افسوس می رود ایام. آیا تپش قلب ما از شنیدن این بیت و اینکه چقدر منقلب میشیم و زبان دل ما امروز هست و زبان دل همه افراد بشر که صاحب احساس و اندیشه هستن، که این در حقیقت با زیباترین شکل ممکن در یک بیت آرزوها و عواطف و نگاه یک انسان رو که همیشه نسبت به اون حساس هست بیان کرده، آیا این میتونه کهنه بشه؟ همیشه تازگی خودشو داره و ما نیاز داریم که از این سرچشمه بسیار بسیار گوارا روح خودمون رو شستشو بدیم همیشه، و از اون سرمایه و از اون گنجینه کولهباری رو
در اندازه بضاعت خودمون همراه بگیریم که بتونه آذوقه راه ما باشه و بدن جدید رو و نو رو و حرکت رو به رشد رو با اون سرمایه بتونیم ادامه بدیم. و این مهم نیست که سلیقه ما چگونه باشه. شاخه هایی که وجود داره در عرصه های هنر و فرهنگ حتی در سرزمین خودمون و در جغرافیای فرهنگی خودمون به قدری زیاده که ما بنابرای سلیقه و زائر و حازمه خودمون به هر کدوم از این شاخه ها بیاویزیم میتونیم اون احساس تشنگی خودمون رو پاسخگو باشیم و حرکت کنیم به اندازه که بتونه کمکی بکنه و نقطه اضافه کنه و آجور اضافه کنه به این کاخ بزرگ باشکو. اخیرا من چین بودم دلم نمیاد این رو هم نگم و ازم رو تمام نکنم. در اونجا در زمینه های آثار سنگی فوق العاده اینا درخشان کار کردن، یعنی مجسمه های سنگی اینها به قدری گویا و زنده و در این حال دارای اون حالت و حرکتی هست که به هیچ عنوان نمیتونیم ما قبول کنیم که این یک سنگ بیروحه، حرف میزنه با ما. ببینیم که تمام اون جنبه هایی که هنر مدرن مثلا در زمین مدستمه ما نمونه هاش رو دیدیم در کار غربی ها در اونجا کاملا تونسته که به وجود بیاد و به صورت فوق العاده قوی از عهده برآمدن، شناسنامه خودشون هم داره. یعنی ما را اگه چشمون رو ببرن در پکن یا مثلا این شهر دیگه شون شانگهای فلان و باز کنن و ما ندونیم کجا رفتیم کجا بردن ما رو، کاملا میتونیم متوجه بشیم که اینجا چیه. ضمن این که تمام اون جنبه هایی که باید خلاقیت در هنر مراعات بشه در دونه دونه آثارشون از معماریشون گرفته تا مجسمه تا نقاشی ما مشاهده میکنیم. به خصوص در خط که موضوع سخن ما، دوستان عزیز ما در زمینه های خط خط نقاشی بگیم یا خط نگاری بگیم هرچی، کاملا دیده میشه که اون حرکت قلم صیاد و نرم و باروح و لطیف خوشنویسی چینی آمده خودآگاه یا ناخودآگاه در کار هنرمندان نوگرای ما مشاهده میشه. این نشون میده که جریان هنر امروز دیگه قابل خط‌کشی نیست. یک زمانی مثلا با آمدن نیوتن فرض کنید فصل جدیدی در نگاه مردم دنیا باز شد نسبت به طبیعت، نسبت به موقعیت خودشون و شناختی که پیدا کرده. یعنی میشه گفت از زمان او به بعد یا دیگرانی که مثل ایشون در این تاریخ یاد دارد، یک زمانی که افراد برجسته و تراز اول میومدن جهت تاریخ رو تنظیم میکردن، عوض میکردن و در زمینه هنر هم مثلا همینجور بود. فرض کنید با آمدن گوگن یا اون هم ردیف خودش امپرسیونیسم وارد یه مرحله جدیدی شد به نام اون سبت شد. میشه تا حدودی طبقه بندی کرد، تقسیم بندی کرد، در فلسفه هم همینجوره. اما در دوره فعلی که ما هستیم به قدری وسعت پیدا کرده، جهانی شده موضوع که اصلا قابل خط کشی نیست. یعنی در هر ساعت و دقیقه یک اتفاقی در یک گوشه عالم میفته که به معدلی که در ذهن ما بوده نسبت به مقوله هنر و فرهنگ یک چیز اضافه میشه که نظر ما رو تنظیم جدید میکنه. بنابراین به نظرم میرسه که به عنوان سنت و مدرن دیگه ما نمیتونیم تقسیم بندی بکنیم به نوعی که مثلا در قرن 16 و 17 نسبت به مسئله علم و هنر و فلسفه قابل تقسیم بندی بود. حالا بنا به نظری که ابتدای سخن عرض کردم خدمتتون، بنده به سهم خودم به عنوان یک خادم فرهنگ و هنر این سرزمین پیشنهاد میخوام بکنم. در حقیقت عرض بنده خلاصش در این پیشنهاده که از طریق فرهنگستان و هنر به صورت ادواری یا به صورت دعوت به تناسب موقعیت ها از همه اصحاب نظر و قلم درخواست بکنیم که به صورت سمینار رو تشکیرن اونجا و همه اندیشه ها و سلیقه ها فرصت داشته باشن در اونجا صحبت کنن، ابراز نظر بکنن و یک مجموعه از نظرات و
مسائل مربوط به اینکه ما چه اندازه موقعیت خودمون رو باید بسنجیم، چقدر داشته ها و گنجینه های گذشته ما باید مورد توجه باشن و چگونه سرمشق بگیریم از اونا که نامش تقلید تکرار نباشه، و یا اینکه روی کرد جدید چگونه باشه که از اون حالتی که اشاره کردم دکتر زرین قلم در سوئد من گفتن دیگه اون نیاد و جریان رو به رشد و تعالی بخش یک چیز عزیزی به نام هنر و فرهنگ رو تبدیل کنه به یک وضعیتی که دیگه فقط جا باز بشه برای کسانی که بیشتر ادعا میکنن تا اینکه صاحب فضیلتی باشه. خیلی متشکرم.